سلام دوستان و عزیزان، خوش آمدیم به چینل MSFA فیملی ولاگ و تشکر از اینکه ما را حمایت میکنین و تشکر از اینکه چینل ما را سابسکرایب کردین و تشکر از اینکه با ما داری هر دوست عزیز ما که دایت میکنن و وزن خود نشته میکنن که بسیار گپ خوب بالی است و تمام دوستا و عزیزان دیگه که هستن اونها هم تشویق میشن. هر کسی که میخواد وزن کم کنه در این راه میتونه باشه و با هر دایت مختلف که فالو میکنن درست است. هر کس هر کار میکنه، چشم هر آشپزی مختلف که است، هر غذا هر رنگ، هیچ کس به یک چهره نمی باشه. هر کار میکنن درست است. منظور است که ما کلگی در یک راه وزن کم کنیم. ما هنوز ما دایت بروکلی و چیکن برست خود چیکن گوشت مرغ خود تایفیله که است او رو پیش میبریم سیم دیگه. بازم دوستا پسند میکنه که چرا ما امیر خورده میرم، به خاطر از اینکه ما میخوایم این باد دارم و میخوایم قوی بانم. در شروع خوردن سخت است اما وزن علامت یک نیم هفته پیش وزن کم کرده رفتم. این حال ما که هست وزن من تو سیم میمانه برای یک چند روز بری تا که بادی ما از این خسته شد و این ریلا کنه باز وزن کم کرده میره. به خاطر نزدیک حال جسم ما که از اینا خود چی میکنه عادت کرده میره. تمام ضرورات خود کس از این نان گرفته میره و ما نمیخوایم که من چون اینا نمیخورم به خاطر اینکه که ما نمیخوایم مثلا گوشت ما هزله ما از بین بره، ما میخوایم چربوی ما از بین بره، چربوی ما از بین بره و هزله همونجا بمانه. خب دوستا دایت ها فرق داره. دو کسانی که مثلا وزن زیاد دارن اونا دایت میکنن، اونا در یک زمان هم چربو از بین میبرن و هم هزله از بین میبرن. اما ما میخوایم بزرگی تنم بانه فقط چربو از بین بره. و عزیزان و دوستان که کسایی که ورزش میکنن که نان زیاد میخورن شکمشان کلان است. بله شکم کلان است. پرسان کردن چرا بعضی بادی بیلدرها و بعضی ورزشکارا شکمایشان کلان است؟ به خاطر اونا نان زیاد میخورن. مثلا یک موتر است و 6 ساعت سه موتر است. سه موتر که من یکی 6 سالند است یکی 4 سالند. یکیش مطابق 4 سالند کم تیل میخوره، یکیش 3 سالند است و موقع باید زیاد تیل پرتی که او رفتارش هم قدر است، او انجنش کلان است. یعنی اینجا انجن همی شکم کلان میشه. شکم کلان شد خب پیش میه دیگه میده که کلان شد روده هم کلان میباشه. به او خاطر وقتی که چربو هاو شد بازم شکم کلان معلوم میشه، فقط هزله میباشه. او مقدر باید همی هزله را که نان بته باید او مقدر نان بخوره و جای کلان داشته باشه دیگه. دوستان و دیگر معصومه نجفی گفته بود که ما هم دایت شروع کردیم و تا با 89 کیلو بوده، 3 کیلو وزن کم کرده، حالا 86 شده. بسیار عالی، بسیار خوب است. و دیگه سوال داشتیم چطور میتونیم چربوهای بغل رو کنیم. خوارکای محترم، عزیزای محترم، وقت شما دایت خود کنترل کنین که نانتان کنترل شود، که وقت بدن شما خودش شروع میکنه به چربو، با امیاو کردن چربو، هم از شکم هم از یالات و هم از من از اینجا بسیار کلام بود. حالا کم شده میره آستا و وزن خودم پسم تو سخت کده میرم. نمیمونم که یک دم وزن زیاد پایین برم اما تو آستا یعنی وزنم سخت شده بره. از شما همچنان به می شکل وقت شما دایت کنین آستا پیش میری. یک دم خونه میشه که هر کار شد. آستا حوصله میخواه. رای شارتکت نداره وزن کم کردن. همیشه حوصله حداقل شما به خود باید 3 ماه وقت بدین که تا بسیار یک چنجز بسیار کلان در بادی در جسمتون ببینین. و با ورزش نمیشه که برین ورزش کنین من این میکنم با اینجا بغل ما کم میکنم چه کم میکنم. نه خیر، رای حق میخواین. رای راست دروغ نیست. رای راست اینمی رایش است و میتونین شما خودتون سرچ کنین. به حرفای مردم گوش نکنین، فقط سرچ کنین در گوگل. میتونین موقت تمام ترانسفورمیشن رو پیدا کنین که چطور بادی میتونه ترانسفورمر شد و از یک تغییرات به خود پیدا کنه. و راهش از فقط دایت کردن که دایت غذا رو باید کنترل کنی. کالری چقدر باید بگیری که او کنترل شود. که از من سوال شد، بله من هر وقت که از این دایت خسته شدم باز من تغییر میتم. مثلا هر وقت از این دایت خسته شدم باز مطابق کالری بدن خود من به دیگه غذا دایت به خود جور میکنم. باز او رو ما برای شما نشان میدم. خب و خواهر عزیز ما عتت سن 42
قد 172 و وزن 120 کیلو. خواهر ما برای شما یک دایت بسیار زیگزگ جور کردم، به خاطر یک روز اول مثلا یک روز کم، روز دوم کمک زیادتر کالری، روز سوم کمک زیادتر کالری میخورین و پس از روز چهارم، پس از روز اول به خاطر شما نمیشه که کل دایت شما تا که شما 20 کیلو وزن تا کم کنین در صد بیاین باز دایت تغییر میخوره. با او خاطر ما براتون یک دایت درست کردیم که این دایت زیگزگ گفته میشه. به یک شکل شما هر روز یک نوع غذا رو خورده نمیتونین و سر اعصاب شما تاثیر نکنه. ما میخوایم آستا آستا از شما تقریبا شاید 4 ماه بگیره که خوب وزن کم کنین و اگر این دایت فالو کنین هیچ مشکل، هیچ زانو دردی با وجود شما نمیاد، نه زانو دردی، نه گردن دردی، نه اعصاب خرابی. همیشه آب بخورین، به هیچ چیز هم ضرورت نداره. این دایت با شما نشان میدم. این ببینین خانم اتت امی یوزر نیم شماست داوین یوتیوب که سن شما 42 سال است. دوستان عزیز دیگه معذرت میخوایم با این که خط ما خراب است، خوب است، خوب فرق نداره. مقصد کوشش کردیم که در یک چیز نشته کنیم و شما بتونین فهمیده. و خواهر محترم شما میتونین همینجا مثلا پوز کنین، ویدیویتون استاپ کنین و عکس زیر برتون بگیرین یا نشته کنین. تنها راهی بود که ما خوب میتونستم توضیح براتون بدم و هم عکس زیرم بر شما نشان بدم که سن شما 42، قد شما 172 120 کیلو وزن دارین که تقریبا شما این 50% جسم بادی خود شما چربو دارین. خب باشه اینجا این ما برای شما زیگزگ دایت جور کردم که روز اول شما غذا که میخورین، مثلا روز اول لوبیا سرخ، خدا کنه بفهمید لوبیا سرخ 100 گرم که 110 کالری است، سیب سرخ 400 گرم که 200 کالری، بدون پوست کیله خوب پخته شدگی زرد 400 گرم بدون پوست 380 کالری میشه. خرما بدون خستش 400 گرم و 400 کالری میشه. انگور سبز 500 گرم که 300 کالری میشه و اورنج یا مالتا بدون پوستش 300 گرم که 110 کالری میشه و استرابری یا توت زمینی که شما میگین 350 گرم که تقریبا 100 کالری میشه. دی کل زیر سرجم که جمع کردیم در یک روز میشه 1600 کالری. خب در یک روز 1600 کالری. این شما کلش رو بشتون تیار کنین اینقدر مقدار غذا را داوین یک ظرف و بعد از او براتون تقسیم کنین، تقسیم 8 وقت کنین. مثلا در یک روز کلش در یک وقت یا در 3 وقت نخورین، در 8 وقت غذا بخورین که معده شما خرد شوه. یعنی مثلا معده شما تغییر بگیره که سایز معده شما خرد شوه. حالا بزرگ غذا میخورین 3 وقت، او وقت مثلا 8 وقت میخورین کم کم هم انرژی خود میگیره و هم چوچه شده میره. دی دایت که از تمام مثلا فایبر و پروتین و کربوهیدرات اینا کلش در بین از اینا است که سیب، لوبیا، خرما اینا تمام اینا را داره سید. و در روز اول که گفتم 1600 کالری و روز دوم که به خاطر وزن شما زیاد است در سر اعصاب شما تاثیر نکنه، پس 400 کالری بالا میری. 400 کالری در روز دوم امی دایت از اینجا تا اینجا کلش فالو میکنی. فقط دو چیز دیگر که زیاد میکنی، مثلا کشمش سرخ 100 گرم که 300 کالری داره، شیرینی دوانش زیاد است و شیرینی نشال است. شیرینی مثلا فیک نیست، از این است که با مثلا از بیرون ساخته شده باشه. و لوبیا سرخ باز امی لوبیا را گرد میکنین. مثلا در روز دوم شما 2 دفعه لوبیا استفاده میکنین. مثلا یک دفعه لوبیا را اگه صبح گرفتین، لوبیا دیگر را باید شو بگیرین که در روز دوم شما 2000 کالری ضرورت دارین. و ایران تقسیم مقدار غذا را از اینجا تا به اینجا شما تقسیم 8 وقت میکنین و یا 6 وقت کم میخورین که فقط امو معده شما به می اندازه خود تیار کرده بره. باز در روز سوم کسته شما این از اینجا تا به اینجا تمام از این شما ضرورت دارین، از اول صفحه تا آخر صفحه. در روز سوم امی تمام از این غذا را تهیه میسازین، یعنی 2 مقدار دیگر هم زیاد میکنین. مثلا برنج پخته شدگی، برنجی که پخته شده باشه، برنج بناسپتی
یا می برنج پلاو 200 گرم در وزن کنین برتان 200 گرم که 200 کالری میته از او شما نوش جان کنین و باز همچنان ماس یا ترش یا شیرین فرق نداره لبنیات از این شما 500 گرم که 300 کالری میته ایره تقسیم دو برتان میکنین کل مزی غذا رو برتان مایا میسازیم باز می کل غذا رو تقسیم 6 وقت میکنین 6 وقت که در 6 وقت شما ایره تقسیم کردین باز مثلا صبح یک چیز میخورین دو سه ساعت بعد یا دو نیم ساعت بعد برتان وقت غذای رو معین کنین و بخورین نه شب شما گشنه میشین نه سر اعصاب شما تاثیر میکنه نه کم حوصله میشین همیشه شما یک چیز خورده میرین اما چیزای کل مفید میخورین هیچ چیزی که بر بدن شما ضرر نمیرسانه و بعد از شما همشیره محترم که در روز سوم شما این روز سوم 2500 کالری یعنی پس بالا میرین شما هیچ اجازه به اندامتان نمیتین که او چی شوه کم حوصله شوه باز پس شما از پس میاین از روز اول روز اول که 1600 کالری است از این شروع میکنین ما براتون اینجا مثلا جور کردم تقسیم اوقاتش که مثلا شنبه شما 1600 کالری استفاده میکنین دوشنبه مثلا یک شنبه شما استفاده میکنین 1600 کالری دوشنبه 2000 کالری سه شنبه 2500 کالری و پس روز چهارشنبه همون 1600 2000 2500 باز پس نمون رقم میرین دیگه روز اول روز دو روز سه بازم تو پشت اینا هم پورا پیج یک دفعه خوب صحیح مکمل ده ویدیو بگیرین که درست دیده بتانه. خب سلام دوستای عزیز خوش آمدین به چینل MSFA فیملی ولاگ و تشکر که چینل ما رو سابسکرایب کردین ویدیوهای ما رو لایک و شیر کردین خدا کنه بر شما صحیح معلوم شده باشه بازن میره همشیره محترم پیج پوست کنین و ازش شما میتونین به بسیار خوبی استفاده کنین و ببینین من بگذارت مانده شدیم ما آب بخورم صاحب این غذا بسیار آدم تشنه میسازه و شما همچنان آب زیاد بخورین آب فایده داره و به هیچ نقص نداره هر ورزشکار رو که میبینن اونا آب میخورن بله و خوش آمدید میگیم کسایی که در چینل ما نو هستن و یک جهان سپاس از همه شما دوستای عزیز که ما را حمایت میکنین. خب دوستان عزیز ما چون بعضی پرسان میکنه که قلمک کاغذک ضرورت نیست قلمک کاغذک ضرورت است انسان همیشه به یک وزن همه باشه صبح که است مثلا اگر شما بخیرین صبح 95 کیلو می باشین شب شما 5-4 کیلو رو میخورین 100 کیلو می باشه که بازم تکرار نشه در دو حالت شما مینتین میشین نمی هیرو یا بچه های فیلم بسیار نامی جهانی که از هالیوود و بالیوود اینا وقتی که دایت میکنن شما فکر میکنین نامتون مادرزادی زود بیرون میشن دایت میکنن خود چاق میکنن کلان میشن پس خورد میشن بین این شکل کلش درست فالو میشه بادی بلدرها یعنی خانما که وزنهای خود درست میکنن کوشش نکنین کسی زود شما رو گمراه کنه حوصله کنین هر چقدر یک چیز انسان بفهمه بهتر از به خودش و هر چقدر شما آستا پیش میرین حوصله شما بردباری شما زیادتر شده میره در این راه های دایت بسیار حوصله میخواه و بسیار بردبار میباشین وقتی که وزن شما کم میشه بسیار خوشحال میباشین و میفهمین که شما چی میتونین کردن دفعه دیگه که باز وزن میگیرین باز میتونین میفهمین که شما از کجا شروع کنین و چطور ختم کنین و مو خاطر صبح ما یک وزن میگیریم شب دیگه وزن میگیریم به خاطر که تمام روز ما خورده میریم آب میخوریم نان میخوریم خب این تکرار نشه من امروز صبح وزن کرده بودم 112.1 کیلو یعنی 112 یک کیلو بله اینا دوستان عزیزان اگر ببینین دی هفته پیش ما زود وزن کم کردم میرفتم به خاطر از اینکه ما یک دم ما آمدم دی دایت آمدم اینال دی هفته که است ما جان من نان کنترل کرده میره یعنی نان ذخیره کرده میره مثل شطور واری یعنی نمیمانه که از جان ما دور شوه نان میگیره شما هم اگر دایت میکنین بعد از یک هفته یا 2 هفته بعد به جسم شما تغییرات میایه اوش کنیم ورخطا نشین بسیار ریلکس نورمال کدش پیش برین ما ایران خود وزن میکنیم که حالا بخیر چند کیلو میباشیم و سلام و تمام کنیم این دوستا 115.7 ما پس بالا رفتم
امروز روز ششم 115.7 کیجی. خب دوستو این 115.7 کیجی. بله. خب تشکر یک جهان، سپاس، ممنون. همیشه خوش و سرفراز و سر بلند باشین عزیزان دل. خب خداحافظ دوستای عزیز، تشکر بازم که ما رو حمایت کردین دیگه. خداحافظتان. چینل MSFA فیملی بلاگ و آشپزی با دختر کابلم فراموش نکنین. چینل ما رو سابسکرایب، ویدیوی ما رو لایک و شیر کنین و ما رو حمایت کنین. شب و روز همه شما خوش. خدا حافظش. خدا حافظ.